درود شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک پترن فوق العاده جذاب و زیبا که شما میتونید اون رو در هر اندازه‌ای که دوست دارید بافت بزنید و برای کارهای مختلفی از اون استفاده کنید. میتونید از این پترن فوق العاده به عنوان شال مبل، رو تختی، کوسن یا با نخ‌های مناسب به عنوان رومیزی استفاده کنید یا اون رو به عنوان موتیف به کار ببرید. کار فوق العاده‌ای هست، خیلی زود و راحت بافته میشه. من توی کانال چندین مدل از این پترن ها که قابلیت اجرا در هر سایزی رو داره براتون گذاشتم. لینکش رو قرار میدم توی قسمت دیسکریپشن و توضیحات، میتونید مراجعه کنید و اگه دوست داشتید اونها رو هم بافت بزنید. این کار فوق العاده رو با کانوای ویولت و قلاب شماره 3 بافت زدم. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که لطفاً ویدیو رو لایک بفرمایید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدای گره روی قلاب میزنیم و شروع به زدن زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میام درون اولین زنجیره‌ای که زدیم یک پایه بست میزنیم و یک حلقه تشکیل میدیم. میتونید اگه دوست داشتید با حلقه جادویی همین کار رو انجام بدید. و برای شروع رج اول 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند. همونجا کنارش میام یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، تکرار میکنم درون حلقه، 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره فاصله و این الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 2 زنجیره فاصله میدم. من 3 تا دسته بافتم، تکرار میکنم 8 مرتبه. به آخر رج که رسیدم 2 زنجیره رو میزنم، 8 مرتبه الگو تکرار شده. روی زنجیره سوم شروع رج میام یک پایه بست میزنم و رج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج دوم من میخوام با بست کار رو بیارم درون فضای زنجیره. پس روی پایه بعدی یک پایه بست، پایه بعدیش هم یک پایه بست. حالا توی این فضا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، این گوشه بافتمون هست. همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره‌ای بعد میشم. اینجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، با الگو رو از ابتدای رج تکرار میکنم. فضای بعدی گوشه بافت میشه. پس 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم. این الگو تکرارم اونطور که گفتم. 2 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره میزنم و به این صورت یکی در میون الگو رو تکرار میکنم. الان عذر میخوام، میام توی فضای بعدی 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند میبافم و الگو رو ادامه میدم. به آخرین فضا هم که رسیدم، توی آخرین فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. این پایان رج دوممون هست. حالا برای شروع رج سوم تا آخر رج دوستان، شروع رج ما به همین صورت است. با پایه بست کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای. اینجا گوشه میبافم، الگوی بافت گوشه، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند دیگه بافت میزنم. خب پس گوشه بافتمون بود. اینجا یک زنجیره میزنم. حالا فضای بعدی رو رها میکنم، میام توی فضای بین این 2 تا پایه بلند. اینجا شروع به بافت پایه بلند میکنم، 10 تا پایه بلند درون این فضا میبافم. پس شد 1
2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه بلند توی این فضا من بافت زدم. در ادامه یک زنجیره میزنم، این فضای بعد رو رها میکنم، میام توی فضای گوشه، الگوی بافت گوشه رو میرم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم، یک فضا رها میشه، در فضای زنجیره‌ای این 2 پایه بلند میام شروع به بافت پایه بلند میکنم و توی این فضا 10 تا پایه بلند بافت میزنم. خب به این صورت من 10 تا پایه بلند رو هم که اینجا بافت زدم، میام یک زنجیره میزنم، یک فضا رو رها میکنم، فضای بعدی گوشه بافت هست که 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و همونجا 2 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم، یک زنجیره میزنم، یک فضا رها، در فضای بعدی 10 تا پایه بلند رو اینجا میبافم و به همین صورت گفته شده الگو رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 10 تای آخر رو بافتم، یک زنجیره میزنم، فضای بعد رو رها میکنم، میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. خب این تا اینجای بافته بود. حالا برای شروع رج چهارم با 2 تا پایه بست کار رو به گوشه میرسونم، اینجا 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، کنارش یک پایه بلند دیگه، 2 زنجیره برای فاصله میزنم، توی همون فضا 2 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، میرسیم روی این 10 تا پایه بلندی رو که بافتیم. روی هر کدوم از این پایه ها میام یک پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. خب میخوام این رو تبدیل به پایه پیکوت کنم، میام دور همین پایه بلندی رو که الان بافتم یک پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم روی پایه بلند دوم یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند قلاب وارد میشه، یک پایه کوتاه، یک پیکوت. اینو روی این 10 تا پایه‌ای که ما اینجا داریم تکرار میکنیم، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم، 3 زنجیره، دور همین پایه بلندی که بافتیم یک پایه کوتاه را تبدیل به پیکوت. پایه بعد یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه کوتاه و تبدیلش به پایه پیکوت. خب روی ادامه این پایه بلند تا هم این الگو رو تکرار میکنم. خب ببینید دوستان، این الگو رو من به این صورت روی این 10 تا پایه تکرارش کردم. بعد از پایه آخر میام اینجا یک زنجیره میزنم، وارد فضای 2 زنجیره‌ای گوشه میشم و بافت گوشه میرم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم، یک زنجیره میزنم و در ادامه میام روی 10 تا پایه بعد از روی اولین پایه یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه کوتاه. پایه بعد این الگو تکرار میشه، یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه کوتاه و تبدیل به پایه پیکوت. خب این شکل بافتم هست، روی 10 تا پایه تکرار میکنم. بعد از این پایه دهم رو بافتم، یک زنجیره، به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو به این صورت کامل میکنم. خب به این صورت کار رو که به پایان رسوندیم، یک زنجیره میزنیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست. حالت چین خوردگی داره ولی نگران نباشید، توی رج‌های بعدی این اوکی میشه. برای شروع رج پنجم باز کار رو
با پایه بست به گوشه کار میرسونم و 3 زنجیره میزنم. همونجا کنارش یک پایه بلند میبافم. 2 زنجیره تکرار میکنم در فضای گوشه 2 پایه بلند میبافم. در ادامه بافت 3 زنجیره میزنم. حالا میایم دور این پایه بلندهایی رو که بافتیم میخوایم بافت برجسته از پشت ببافیم، به این صورت که دور پایه بلند قلاب رو از اینجا وارد میکنم، به پشت میبرم، یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. 3 زنجیره میزنم. روی اولین پایه بافتم. خب 2 تا پایه بعد رو رها میکنم. 1 2 پایه رها، میام روی پایه سوم به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم. 3 زنجیره میزنم، ادامه میدم. 2 تا پایه بعد رها میشه، دور پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره. در ادامه 2 تا پایه بعد رها، دور پایه آخر این دسته یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم. خب به این صورت ببینید دوستان، اینجا رو ما چند تا فضا داریم. از فضای گوشه به بعد میشمارم 1 2 3 4. حالا اینجا باز 3 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم. خب الان اینجا رو ببینید، این که گوشه بافتمون هست، اینم که گوشه بافت. به غیر از اون 1 2 3 4 5 تا فضای 3 زنجیره‌ای بافتیم و الگو رو تکرار میکنم. 3 تا زنجیره میزنم، میام دور اولین پایه‌ای که بافتم، پایه بلند این دسته منظورم هست، یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، پایه بلند بعدی، میخوام 2 تا پایه، دقت کنید 2 تا پایه رها میشه، دور پایه سوم یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره و این الگو رو طبق چیزی که گفته شد بافت میزنم. دقت کنید که فضاهای زنجیره‌ایتون اضافه کم یا زیاد نشه. خب به این صورت بافت رو که به پایان رسوندیم، در آخر رج 3 زنجیره میزنیم. روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم و رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج ششم با 2 تا پایه بسته دیگه بافت رو میرسونم به فضای زنجیره گوشه، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره فاصله، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم، 1 زنجیره میزنم. حالا ما میخوایم اینجا یک فضایی رو ایجاد کنیم که یک 10 تایی دیگه بافت بزنیم تو رجه بعد، یعنی یک صدفی دیگر رو تشکیل بدیم. خب پس میام توی فضای زنجیره بعدی، یعنی فضای بعد از گوشه، اینجا یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میدم، همونجا یک پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم و در ادامه بافت 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم. پس ببینید ما گوشه رو که بافتیم 1 زنجیره زدیم، فضای بعد اومدیم یک پایه وی بافتیم، 1 زنجیره، یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند. خب بعد از این قسمت 3 زنجیره میزنیم، پایه بعد یک کوتاه و بعد از اون 4 زنجیره میزنیم، فضای بعد یک کوتاه، ادامه میدم 4 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه. حالا اینجا یه فضا باقی میمونه تا برسم به گوشه بافت. خب اینجا میام 3 زنجیره میزنم، فضای بعدی یک پایه بلند، پایه وی میبافم، 3 زنجیره،
همونجا یک پایه بلند، یک زنجیره میزنم و به فضای گوشه میرسم. بافت گوشه تکرار میشه با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم. این شکل بافتمون هست. الگو رو از ابتدای رشت تکرار میکنم. 1 زنجیره میزنم. فضای بعدی 1 پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه. حالا 3 زنجیره، فضای قبل از گوشه، میام 1 پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند و 1 زنجیره میزنم. بافت گوشه رو میام توی گوشه تکرار میکنم. این قسمت رو ببینید، این شکل بافتمون هست. این هم پشت بافت هست که به این صورت الگو رو کامل میکنه. خب رنج رو که به پایان رسوندیم، در آخر رنج 1 زنجیره زدیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رنج 1 پایه بست میزنیم. برای شروع رنج هفتم با 2 تا پایه بست دیگه کار رو میرسونم به گوشه بافت و گوشه رو تکرار میکنم. 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، همونجا 1 پایه بلند دیگه، 2 زنجیره کنارش 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و این فضای تک زنجیره ای رو دوستان رها میکنم. خب فضای تک زنجیره ای رها در اولین فضای 3 زنجیره ای که بین این پایه بلند تا بافتیم، میایم اینجا 10 تا پایه بلند رو بافت میزنیم. 1 2 و 10 پایه بلند. اینجا 3 زنجیره میزنم، فضای 3 زنجیره‌ای بعد رو رها میکنم. در فضای 4 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم، 4 زنجیره میزنم. در فضای 4 زنجیره‌ای بعد 1 پایه کوتاه میبافم. حالا 3 زنجیره میزنم، فضای 3 زنجیره‌ای بعد رها میشه. در فضای 3 زنجیره‌ای بین پایه بلندها میام اینجا 10 تا پایه بلند رو توی این فضا میبافم. ببینید دوستان، به این صورت 10 تا پایه بلند رو که اینجا بافتم، 2 زنجیره میزنم، میرسم به گوشه بافتم. توی گوشه میام 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همون فضا تکرار میکنم، 2 پایه بلند و الگوی بافت رو دوستان درست مثل چیزی که از ابتدای رنج بافتیم تکرار میکنیم. 2 زنجیره میزنیم، فضای تک زنجیره رها، در فضای 3 زنجیره بعد بافت 10 تا پایه بلند رو اینجا تکرار میکنیم. به این صورت 10 تا پایه بلند رو که کامل بافتیم، حالا 3 زنجیره میزنیم و فضای 3 زنجیره بعد رو رها میکنیم. در فضای 4 زنجیره 1 پایه کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد رها و در فضای 3 زنجیره بعدی بافت 10 پایه بلند تکرار میشه. 10 پایه بلند، 2 زنجیره، فضای گوشه، بافت گوشه رو تکرار میکنیم. خب من این قسمت رو هم گرفتم که گوشه بافت رو ببینید به چه صورت در میاد. این شکل بافتمون هست که اون رو ادامه میدیم. خب دوستان ببینید، من رنج رو به انتها رسوندم و اومدم توی فضای گوشه الگوی گوشه بافت رو که 2 تا پایه بلند، 2 زنجیر، 2 پایه بلند هست رو تکرار کردم. یه نکته رو اینجا بهتون بگم،
الگوی بافت همین هست که شما هر اندازه که دوست داشته باشید میاد اون رو تکرار میکنید. ببینید الان ما این قسمت رو بافتیم، حالا میخوایم بیایم این پای بلندها و این پیکوت‌ها رو بافت بزنیم. توی این قسمت که ما بافت رو بافته بودیم، توی هر رج ما یک دسته پایه صدفی داشتیم، ولی اینجا همینطور که ملاحظه میکنید گوشه تا گوشه، یعنی توی یک ضلع بافت ما 2 تا دسته پایه صدفی می بافیم و به همین صورت هر تعداد که بالاتر میره تعداد پایه های صدفی هست که توی هر ضلع بیشتر میشه. خب این الان شروع رج 8 هست که من گوشه بافت رو طبق الگو بافتم و در ادامه میام اینجا یک زنجیره میزنم. حالا میخوام روی این پایه بلندها بافت انجام بدم. روی اولین پایه بلند یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، میام دور همین پایه بلند یک پایه کوتاه و یک پیکوت. پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه پیکوت و الگو رو تکرار میکنم. روی 10 تا پایه‌ای که داریم هر کدوم یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه پیکوت. خب به این صورت من این الگو رو ادامه. خب به این صورت من این 10 تا پایه رو که به این شکل بافتیم و کامل کردم، بعد از دسته پایه آخر میام اینجا هم یک زنجیره میزنم، یک فضا رها میشه، درون فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره میزنم، میام روی دسته بعدی یعنی 10 تایی بعدی الگو رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور پایه بلند یک پایه پیکوت. خب به این صورت میام این 10 تا رو هم به همین شکل گفته شده کامل میکنم. به گوشه بافت که بعد از اینکه این کامل شد یک زنجیره اینجا میزنم و میام توی گوشه رو کامل میکنم، باز یک زنجیره میزنم و روی 10 تای بعدی الگو رو کامل میکنم. همینطور که ملاحظه میکنید دوستان، من این قسمت رو کامل کردم، اومدم بافت گوشه رو هم کامل، یک زنجیره و روی 10 تای بعدی یعنی قسمت گوشه هست به همین شکل گفته شده این قسمت ها رو هم کامل میکنم. خب دوستان من رج رو به پایان رسوندم و برای شروع رج 9 که همون تکرار رج 5 هست در واقع، بافت گوشه رو رفتم، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند، یک مقدار دیگه این بافت رو هم میگیرم، وگرنه الگوی بافت همین هست که تکرارش میکنید و به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید شما اون رو بافت میزنید. بعد از بافت گوشه برای شروع رج 9 3 تا زنجیره میزنم و میام حالا دور این پایه بلند هایی که بافتیم، دور اولین پایه بلند به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، 2 تا پایه بعد رها میشه، دور پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت و 3 زنجیره ادامه میدم. الان ببینید دور این پایه بافتم، پس 2 تا پایه رها، دور پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت و 3 زنجیره. تکرار میکنم. 2 تا پایه بعد رها میشه، دور پایه آخر یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم و میام روی قسمت صدفی های بعدی، یعنی در واقع روی 10 تایی بعدی از اولین پایه الگو رو تکرار میکنم. یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعدیش یک پایه بلند برجسته از پشت، 3 زنجیره، 2 پایه رها، دور پایه آخر این دسته یک پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم، به گوشه میرسم. در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم و این الگو رو در ضلع دیگه اون رو تکرار میکنم. ببینید این قسمت شکل بافتمون هست
تعداد فضاها رو میشمارم. ببینید از بعد از اینکه فضای زنجیره گوشه است، من میام از بعد از گوشه، از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فضای 3 زنجیره‌ای بافتم. خب و به همین ترتیب الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت رشت که به پایان رسید، بافت گوشه رو دوباره اجرا میکنیم برای رجه بعدی. بعد از بافت گوشه ما 2 تا زنجیره میزنیم و یک فضای جدیدی رو باید ایجاد کنیم تا 10 تایی بعدی رو توش شکل بدیم. پس توی فضای زنجیره بعد از گوشه میایم یک پایه بلند میبافیم و 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه و 3 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه میبافم. حالا 4 تا زنجیره میزنم و در فضای زنجیره‌ای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، در فضای زنجیره‌ای بعد یک کوتاه. خب حالا اینجا رو ببینید، ما قرار شده توی قسمت ها که بالاتر میره تعداد این دسته هامون بیشتر بشه دیگه. اینجا 2 تا دسته داشتیم، اینجا تبدیل میشه توی هر ضلع به 3 تا دسته. خب یک جاشو اینجا ما انتخاب کردیم و در واقع براش جا گذاشتیم توی رجه، بعد 10 تا پایه بلند ببافیم. خب بعد از اون اومدیم 1 2 3 تا فضای زنجیره‌ای داریم. حالا این قسمت بین این 2 تا دسته، اینجا هم ما باید یه پایه‌ای درست کنیم برای بافت رجه بعد. خب اینجا من میام 3 زنجیره، حالا میتونی 3 یا 4 تا زنجیره بزنید، خیلی توفیری نداره. توی فضای بعدی یک پایه بلند میبافیم، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند که توی رجه بعد اینجا هم 10 تا پایه بلند بافته میشه و 3 زنجیره میزنیم، میایم توی فضای بعدیش یک پایه کوتاه، در ادامه 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه و 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، آخرین فضای قبل از گوشه هم یک پایه بلند میبافیم، 3 زنجیره میزنیم و همونجا یک پایه بلند دیگر رو تکرار میکنیم. ببینید دوستان شکل بافتمون رو و 2 زنجیره میزنیم. حالا به فضای گوشه که رسیدیم، بافت گوشه رو تکرار میکنیم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم و الگو رو از اولین فضای بعد تکرار میکنم. یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 3 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، 4 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه و حالا 3 زنجیره میزنیم و این قسمت باز بین این 2 تا دسته هست که یک پایه بلند میبافیم، 3 زنجیره و همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه. خب و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنیم. خب دوستان ببینید، ما به این صورت الگو رو که کامل کردیم، من بست زدم به 3مین زنجیره شروع رج. دیگه رج الگوی بافت دوستان تکرار هست. الان این رج رو هم ما درست مثل رج 7 میبافیم که بافت گوشه رو میریم و اجازه بدید بافت گوشه رو برم، 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و در ادامه 2 زنجیره میزنم. اولین فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم، در فضای 3 زنجیره‌ای میام شروع به بافت پایه بلند میکنم و اینجا 10 پایه بلند میبافم. به این صورت 10 تا پایه بلند که اینجا بافته شد، میایم 3 تا زنجیره میزنیم، فضای زنجیره‌ای بعد رو رها میکنیم، در فضای بعدیش یک پایه کوتاه میبافیم و 4 زنجیره میزنیم، فضای بعد یک پایه کوتاه میبافیم. خب اینجا رو ببینید دوستان، ما یک فضا الان اینجا داریم و یک فضای 3 زنجیره اینجا که بین پایه بلندها هست. میخوایم اینجا هم بیایم
پایه بلند، بله 10 تا پایه بلند هم اینجا ببافیم. پس اینجا من 3 زنجیره میزنم. فضای 3 زنجیره بعد رو رها میکنم، میام در فضای 3 زنجیره بین این 2 تا پایه بلند. الگوی بافت تکرار میشه، 10 تا پایه بلند رو اینجا من بافت میزنم. به این صورت 10 تا پایه بلند هم که اینجا بافته شد، حالا 3 زنجیره باز میزنم، فضای زنجیره بعد رها میشه، در فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و 4 زنجیره میزنم، فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و حالا اینجا 3 زنجیره میزنم، فضای بعدی رها میشه، در فضای بین این 2 تا پایه بلندی که بافتم 10 تا پایه بلند رو اینجا تکرارش میکنم. به این صورت پس 10 پایه بلند هم اینجا بافته میشه به این صورت و در ادامه 2 زنجیره میزنم، فضای زنجیره بعد رها، در فضای گوشه میام بافت گوشه رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا 2 پایه بلند رو تکرار میکنم، 2 زنجیره میزنم، فضای بعد رها میشه، درون فضای بعد میام 10 تا پایه بلند بافت میزنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست که 3 تا دسته اینجا ما تشکیل دادیم و به همین صورت دیگه ادامه ویدیو گرفتم دیگه یه چیز اضافه است، چون واقعا کار تکرار هست دوستان. به همین صورت الگو رو کامل میکنیم و در ادامه بافت پایه بلندها و پیکوتا رو روی پایه هامون داریم، به این شکل کامل میکنیم. خب دوستان به این صورت من رج رو به پایان رسوندم و هر اندازه که شما دوست داشته باشید این الگو رو میتونید ادامه بدید و بافت بزرگتری داشته باشید به عنوان کوسم برای رو تختی، شال مبل، رومیزی از اون استفاده کنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم از این آموزش هم لذت کافی رو برده باشید. تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.